داشتم امروز فکر میکردم که اگر میدونستم از قبل که دوستیم با تو یکم سختگی هارم می آورد، شاید نمیرفتم جلو با این دوستیم با تو. یعنی واقعا فکر کردم که از یه نوعی تنها بودن آسان تره تا حتی اون احساس خوبی که به من میدادی وقتی که هم باهات بودم، هم میدونستم که حتی اگر با هم نیستیم یه نخی هنوز وصل هست از من به تو. احتیاج داشتم به یه کسی که منو کمتر چالش میکنه. چالش یعنی وقتی که هی دائم باید سعی بکنی که بهتر بشی، که جلو بری، رشد بکنی. یعنی یه کسی که حاضر بود مثلا اون بچه گونی بودنم، بچه بودنم و تنبلی بودنم بیشتر قبول بکنه. شاید یه کسی دیگه کمتر هیجانی بود برام، ولی این آدم شاید به من ترس نمیداد که اونو از دست بدم. ولی حتی قبلا با هم بودیم مرسی، این کاملا این ترس رو داشتم که یا خستت میشی از من، یا من نتونم یه جوری باهات جلو برم. این با من میخوابه شبا. گاهی اصلا دستمو داغو میکنه با گاز کردنش و چنگ زدنش و ببین داره انگشتم تو دهنشه، بعد با پاهای عقبش دستمو میزنه، انگار مثلا شیر انگشتم بهتر بیاد بیرون. اینو میدونم این کارو میکنه. گربه داره موامو میخوره.
همیشه فکر کردی که موه من زیادی بود و ناراحت میشدم که تو شکل یکم تامبوی و پسرانه میپسندی تو دخترها که دوست داشتی مثلا موه من کوتاه بود. برای اینکه خیلی نمیخورد به اون احساسی که خودم دارم، اینکه زنونه هستم. موه بلند و وحشی و فرفری خودم رو دوست دارم. اصلا برای من بهتره، برای اینکه اینطوری دیگه مانی منو درگیر نمیکنه. رضا شاید اجازه بده که من فعلا که هنوز اینجا هستم مثلا روسری هم دیگه نباشم. و به جای تنها زن خونه مثلا میشم یکی از 5 تا تامبوی تو خونه.